تو بدان امروز عشق تو محک خورده، هر کس که علی گفته بسیار کتک خورده. علی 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 رقیه جان رقیه جان رقیه جان رقیه جان اینو بگم نشد. یه روز به همش گفتم اگه میخوای بیام از خرابه بیرونم، رقیه چی شده؟ رقیه چرا اینجا نمیگی؟ گفت عمه باید تنها باشیم. بیبی زینب با رقیه اومد بیرون، تا این دخترها رو میدید یه آه میگه. رقیه چی شده عزیزم؟ گفت اما من خیلی به تو زحمت دادم، اما امیدم فقط تو بودی. بابا حالا نمیدونم بگم نگم. ای بابا من جلد یزیدیم گزید. بابا دختر یزید به من خندید. بابا من گارجه میشدی مادر قرمزی. بابا من مشکی پوشیده بودم اون سار پوشیده بود. dedim bana gülme ölüp kardeş. گفتم به من نخند داداش نداره. گفتم به من داداش نداره. dedi Güler'le kardeşsiz. گفت هر کی بی برادر شد بهش میخنده. غریب خانه آی وای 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 دیگه جیگرش داب اومد. گفت عمو شامی ها خیلی بیادبه.